سلام دوستان، من رضا هستم و اینجا نرم افزارهای شهرسازی و معماری رو بهتون آموزش میدم. توی این آموزش میخوام در مورد کاربرد مپلیرها در سیتی انجین صحبت کنم. در واقع مپلیرها 5 نوع مختلف هستن که من به صورت پروژه‌ای کار با انواع مختلفشون رو بهتون آموزش میدم. توی اولین پارت از این ویدیو با مپلیر تکسچر کار میکنیم. توی ویدیوهای قبلی میتونید نحوه ایجاد تصاویر و انیمیشن های جذاب سه‌بعدی رو با استفاده از تنها یک عکس ساده از سایت پلانمون با استفاده از همین قابلیت نرم افزار سیتی انجین مشاهده کنید. توی این ویدیو من پروژه دیگه‌ای رو واسهتون کار میکنم تا با جنبه دیگه‌ای از این قابلیت آشنا بشید. با من همراه باشید. توی سرورگ مربوط به لایر گزینه‌ای هست به اسم نیو مپ لایر. اینجا بهمون میگه که مپ لایرها 5 نوع مختلف هستن که ما زیاد با فانکشن کاری نداریم. بریم سراغ معرفی پروژه این قسمت. ما یک تصویر به این شکل داریم که می‌خوایم به این تصویر ماهیت نقشه بدیم، یک نقشه سه‌بعدی شهری به شکل نوشتاری کلمه سیتی انجین. اول از همه باید این فایل رو کپی بگیریم و توی زیر مپس پیستش کنیم. خب می‌بینیم که این عکس اینجا ظاهر میشه. اگه دبل کلیک کنیم هم اینجا میتونیم عکس رو ببینیم. حالا می‌خوایم این عکس رو وارد محیط پروژه‌مون بکنیم. از سربرگ لایر گزینه نیو مپ لایر رو میزنیم. برای تبدیل عکس به نقشه گزینه تکسچر رو انتخاب می‌کنیم. اینجا باید مسیر عکس و ابعاد عکس رو مشخص کنیم. مقدار x و مقدار y برای عکس مشخصه. اگه این قفل زده باشه این اندازه‌ها متناسب با هم تغییر می‌کنن و اگه کلیک نباشه به صورت مستقل تغییر می‌کنن. مسیر عکس رو هم از این قسمت میتونیم انتخاب کنیم. این عکس مختصات جغرافیایی نداره. اینجا گزینه کنسل رو میزنیم و فینیش. خب می‌بینیم که عکس اینجا ظاهر میشه. برای تغییر اندازه باید روی لایه کلیک کنیم و از این قسمت وقتی این قفل فعاله، به عنوان مثال اگه مقدار x 2000 باشه مقدار y هم به همون نسبت تغییر میکنه و اگه قفل رو باز کنیم و مقدار x رو تغییر بدیم به 3000 و اینتر رو بزنیم میبینیم که مقدار y تغییر نمیکنه. بنابراین تناسبات عکس از اینجا میتونه تغییر کنه تا مقیاس درستی از عکسمون رو داشته باشیم. من میذارم مقیاس عکسم روی حالت اولیه باقی بمونه. خب میریم توی ویو تاپ اند 3D قرار میگیریم. برای ترسیم ها ویو تاپ ویو بهتری هستش. شبکه شطرنجی کف رو هم از این قسمت میتونیم خاموش کنیم و حالا با استفاده از ابزار استریت کریشن شروع میکنیم به حرکت کردن روی این متن تصویر تا یک لوگوی سه‌بعدی شهری برای کلمه سیتی انجین ایجاد کنیم. خب می‌بینیم که وقتی که انتهای ترسیم به ابتدا وصل بشه نرم افزار به صورت خودکار بلوک بندی رو برای ما انجام میده. این بلاک رو انتخاب می‌کنیم. از قسمت پارامتراژ گزینه آفست رو انتخاب کنیم که شکل بهتری داشته باشه و همین کار رو هم برای بقیه تصویرمون انجام میدیم.
توجه داشته باشید که ابزار مپلیر تکسچر یکی از 5 نوع مپلیر هایی هستش که من توی ویدیوهای مختلفی بهشون خواهم پرداخت به صورت کاملا پروژه محور. ویدیوهای قبلی کانال من رو از دست ندید. کاملا نرم افزارهای معماری و شهرسازی رو میتونید به صورت کاملا پروژه محور در سریع ترین زمان ممکن و البته رایگان توی کانال من یاد بگیرید. توی آموزش قبلی من استفاده از مپلیر تکسچر رو توی یک پروژه دیگه ای انجام دادم و توی این ویدیوی آموزشی یکی دیگه از کاربردهای مپلیر تکسچر رو داریم با هم دیگه کار میکنیم توی یک پروژه مختلف و توی ویدیوهای آینده قطعاً به انواع دیگه ای از مپلیرها میپردازم با استفاده از پروژه های مختلف توی نرم افزار سیتی انجین که با دنبال کردن کانال من و همچنین دیدن اون ویدیوها در آینده میتونید بخش بزرگی از قابلیت های نرم افزار سیتی انجین رو یاد بگیرید و توی پروژه هاتون به خوبی ازشون استفاده کنید. یادتون نره که حتما کانال من رو سابسکرایب کنید، از من حمایت کنید تا بتونم به صورت هفتگی آموزش های مختلفی از نرم افزارهای مختلف معماری و شهرسازی براتون به اشتراک بذارم.
خب این کار رو انجام دادیم. حالا میخوام که بلوک‌های حاشیه‌ای رو تبدیل به ساختمون‌های سه‌بعدی کنم و بلوک‌های داخلی هم فضای سبز باشن. ما گزینه‌ای داریم برای انتخاب کردن به این صورت که وقتی روی یک بلوک حاشیه‌ای کلیک کنم، از این قسمت از سمت راست توی اینسپکتور می‌بینیم که این بلوک یک استارت رول داره، ولی دقت کنیم که توی قسمت رول فایل چیزی نداریم. پس روی بلوک کلیک راست می‌کنم و گزینه Select Object with Same Start Rule رو کلیک می‌کنم. همه بلوک‌ها با استارت رول های مشابه انتخاب شدن. حالا از قسمت ازریلیب زیر فولدر رولز یک کد دستوری مربوط به ساختمون‌ها رو درگ و دراپ می‌کنم داخل ساختمون‌های حاشیه‌ای و این ساختمون‌ها شروع می‌کنن به ساخته شدن. در واقع اون کد دستوری آماده‌ای که توی کتابخونه ازری توی نرم افزار سیتی انجین هست اینجا به کمک ما میاد که توی سریع‌ترین زمان ممکن و بهترین کیفیت ما این ساختمون‌ها رو به صورت سه‌بعدی داشته باشیم و فقط با یک کلیک تمام اون ساختمون‌ها که ویژگی‌های مشابهی داشتن انتخاب شدن و این ساختمون‌های سه‌بعدی داره بهشون وارد میشه. و واسه بلوک‌های داخلی می‌بینیم که استارت رول دیگه‌ای واسش نوشته شده. پس مثل قبل کلیک راست و گزینه Select Object with Same Start Rule رو میزنیم و یک کد دستوری مربوط به فضای سبز رو درگ و دراپ می‌کنیم داخل فضاهای داخلی. و حالا این لوگو واسمون ساخته شده. میتونیم ازش خروجی‌های مختلفی بگیریم و انیمیشن‌های مختلفی رو واسه کارهای مختلف ازش تولید کنیم. اگه بخوایم هم روی خیابون‌ها کار کنیم میشه با انتخاب کردنشون و درگ و دراپ کردن یک کد دستوری مربوط به خیابون متریال اونها رو هم تغییر داد و به اونها هم رنگ و متریال خاص خودشون رو بخشید. خیلی ممنون که با من همراه بودین. توی ویدیوهای بعدی با بقیه انواع مپلیرها با هم دیگه آشنا میشین. یادتون نره که به کانال من سابسکرایب کنید تا به صورت هفتگی ویدیوهای آموزشی از نرم افزارهای مختلف شهرسازی و معماری رو با هم دیگه کار کنیم. این ویدیو رو حتما سیو کنید تا توی پروژه‌هاتون ازش بتونید استفاده کنید. یادتون نره ما رو به دوستانتون هم معرفی کنید. من رضا هستم و اینجا نرم افزارهای شهرسازی و معماری رو بهتون آموزش میدم.